سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این کفشای زنونه رو ببافیم. اینا سایزشون 40 سایز بزرگ پا هستن و من اینا رو با ابریشم سایز 9 البته دلا بافتم، نخمو دلا کردم و بافتم، نخم ابریشم اینه. دلا بافتم شده 18 میل با قلاب 2 میل و برای توی کفشامم کفیشو از این فومای آماده بریدم و انداختم توش. شما میتونید کفی آمادم بخرید از این تپی ها، از این کتان. حالا دیگه این دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. پس این کفشامون رو امروز با هم دیگه میخوایم ببافیم. بریم و کارمون رو شروع کنیم. من اومدم روی زیره هام 1 سانت به 1 سانت با پانچ حفره ایجاد کردم. حالا میخوام روی اینا رو پایه بزنم و دورگیری اولم رو انجام بدم. من روی اون یکی لنگه کفشمم با این نخ بدون رنگ خام اومدم پایه هامو زدم، چون میخوام روی زیرم پایه های اولیه معلوم نباشه. من اینجا میام نخمو وصل میکنم و روی هر کدوم از این حفرهایی که ایجاد کردم 1-2 تا و روی حفره بعدیش 3 تا پایه میزنم. البته اگه شما بخواید با نخ ابریشمتون پایه بگیرید و با همون نخی که میخواید ببافید، اگه نخ ابریشمتون ضخیم بود حتما باید به خودتون در نظر بگیرید که اونقدری پایه باید بزنیم که کفشمون گشاد نشه، پایه هامون زیاد نباشه. پس من اگه میخواستم با ابریشمم پایه بزنم همه رو 2 تا میزدم، چون من فقط دورگیریم و 2 تا و 3 تاست. اما اومدم وقتی با نخ ابریشم خواستم پایه هامو بافم همه رو 2 تا بافتم، یه دونش در نظر نگرفتم. حالا بذارید ببافم بهتون میگم که چی کردم. ببینید بس من اینجا نخ خامم رو وصل میکنم و یه پایه 2 تا میبافم تو این حفره اولی و توی حفره بعدی 3 تا پایه میبافم. دور تا دور بافتم همین کار رو انجام دادم. پس رو همه حفره هایی که ایجاد کردیم 1-2 تا و 3 تا پایه میبافیم دور تا دوره کفشمونو، زیرمونو. ببینید وقتی که به این شکلی که من گفتم پایه بزنید بافتمون به این شکل میشه. البته شما میتونید از بیرونم به سمت تو نختون رو بگیرید و ببافید. من برعکسش میبافم، از تو میرم قلاب میبرم و نخ میگیرم. پس ما باید دور تا دور بافتمونو همه رو 1-2 تا و 3 تا ببینید به این صورت میشه. پس من کارمو تموم میکنم و برمیگردم. بافتم دور تا دور زیرم و من پایه هامو زدم، پایه های اولیه‌مو، و حالا اینجا میخوام نخمو بریدم و میخوام نخ ابریشممو وصل کنم و شروع کنم به بافت اصلی کفشم. الان اینجا میام نخمو وصل میکنم، نخ ابریشممو، و شروع میکنم روی هر کدوم از این پایه ها یه پایه کوتاه میبافم. منتها همونجوری که گفتم چون من رج اول دورگیری ما 1-2 تا و 3 تا بافته بودم، میام میشمرم که اشتباه نکنم، همه رو 2 تا میگیرم، همه پایه ها رو، همه حفره هایی که هست به تعداد حفره‌ام از هر حفره من 2 تا پایه میبافم، یه دونه از پایه ها رو در نظر نمیگیرم.
پس رو همه پایه هایی که بافتیم، رو هر حفره‌ای که من اون جایی که 2 تا بافتم 2 تا پایه کوتاه و اون جایی که 3 تا پایه کوتاه بافتم من باز 2 تا پایه کوتاه میزنم. میشمارم که بافتم اشتباه نشه و پایه هام زیاد نشه. پس این یه رج و دور تا دور بافتم و میبافم و برمیگردم. همونطور که گفتم من بافتم، یه رجم تموم شد. حالا الان میخوام از دوباره 2 رج دیگه به غیر از این یه رج ساده بافی داشته باشم. یعنی همین پایه هامو روشون پایه کوتاه ببافم. منتها رفت و برگشتم. همه رو گرد بافی میکنم و همینطور دور تا دور کفشم رو میبافم. ببینید الان یه زنجیره زدم و کارمو میخوام شروع کنم. میرم تو پایه اول و پایه کوتاه میبافم. پس روی همه پایه هام 2 رج دیگه پایه کوتاه به همین شکل میبافم. دور تا دوره کفشمو. بافتم، دو رجم بافتم، کلن شد 3 رج دورگیری من. اینجا نخمو بریدم و یه زنجیره زدم و نخمو بریدم. حالا اومدم اینجا اینا رو مارکر زدم که میخوام ببافم. ببینید این 2 تا پایه های حفره های وسط که هیچی، میشمارم 6 تا از این ور حفره در نظر میگیرم و 6 تا هم حفره از این ور. حفره هایی که اول ایجاد کردم روی کفشم و روی زیرم. ببینید از اینجا. حالا اومدم اینجا نخمو میخوام وصل کنم و اول پاشنه کفشم رو یه مقدار ببافم بیاد بالا و بعد از دوباره نخمو ببرم و جلوی کفشم رو شروع کنم. از اینجا نخمو وصل میکنم و با یه دونه زنجیر کارم رو محکم میکنم و حالا میام روی پایه هام تک به تک پایه کوتاه میبافم تا برسم دقیقاً به اون سمت بافتم، روبروی همین بافتم از اینجا که شروع کردم. با مارکر علامت زدم دیگه. پس تک به تک میام روی همه پایه ها پایه کوتاه میبافم تا برسم به اون سمت و از اون سمتم باز بگم که باید چی کنیم. بسیار خوب، بافتم، رسیدم به این سمت. الان اینجا ببینید، اینجا آخرین پایه‌ام رو میبافم و میام اینجوری نخمو میگیرم، مماس میکنم با این سمت ببینم بافتم اندازه است، یک میزانه یا نه. خب ببین الان من باید اینجا یه دونه پایه دیگه ببافم تا کارم درست سر بیاد. این یه دونه پایم رو بافتم، حالا کارم رو برمیگردونم. ببین اندازه شد دیگه پایه‌ام. الان کارم رو برمیگردونم و حالا میام پای اول رها و از پای دوم میرم تو و پای کوتاه میبافم باز. بس من شروع رجام پای اول رو نمیبافم و از پای دوم شروع باف میکنم و همرم بدون زنجیره ها. به همین شکلی گفتم میام همه پایه هامو بهشون پای کوتاه میبافم به غیر از اون اولی که اونو رها میکنم.
ببینید الان اینجا باز رجم تموم شد، کارم برگردوندم بدون زنجیره زدن. پای اول رو رها میکنم و از پای دوم میرم تو، پای کوتاه میبافم. من بعد کلا پشت پاشنه کفشم و این قسمت و این تیکه رو، این چند تا دونه پایه هامو باید من 12 رج بافم. بس 12 رج میبافم و برمیگردم. بافتم، پاشنه کفشم تمام شد. حالا اینجا اومدم یه زنجیره زدم، نخمو قیچی میکنم و حالا میخوام نخو از جلو وصل کنم و شروع کنم به بافت جلوی کفشم. این نخو بعدا یه خود بلند گرفتم که بعدا بذارم ما بین بافتم که کارم محکم‌تر بشه. خب حالا میایم اول از جلوی کفش مرکز بافتمون رو پیدا میکنیم، وسط بافتمون رو ببینید دقیقا میایم ما وسط بافتمون رو پیدا میکنیم که اشتباه نبافیم، چون اگه یه خورده کج باشه نوک کفشمون حالت کج میگیره به خودش، بد وامیسته. خب حالا میام کفشمو به این صورت تا میکنم زیرمو، فکر کنم باید این باشه پای وسط من، ما بین یعنی مرکز بافت من وسط بافت من میشه اینجا نوک کفشم. حالا باید با چند تا پایه شروع کنم، زید روی این زیرم بشورم، میرم بعد چند تا دادم روی یکی، فکر کنم با 7 تا پایه شروع کردم یکی کفشمو. پس با 7 تا پایه میخوام جلوی کفش شروع کنم به بافت. نخمو از اینجا میخوام وصل کنم. الان اینجا که مرکز کفشمه وسطش 3 تا میشمارم و از روی سومین پایه میرم تو با قلاب و یه زنجیر اینجا میزنم و کارمو محکم میکنم اول. حالا میام با پای کوتاه کارمو ادامه میدم. ببین الان یه دونه، این 2 تا، این 3، بعدی میشه 4 و بعدی میشه 5. این میشه 6 و این هم پایه 7م. بعد از اینکه 7 تا پایه‌مو رو بافتم میام با 2 تا شلال کارمو میبندم به دیواره. ببینید این اولین پایه شلالم و بعدی هم دومین پایه شلالم به این شکل، و بعد کارمو برمیگردونم و پایه اول رها و از پایه دوم میرم تو و پایه کوتاه میبافم. پس پایه اولمو نمیبافم، از پایه دوم شروع باف میکنم، دقیقا مثل کفشای قبلی که بافتیم با هم دیگه. این دومین پایم، این 3 و بعد این میشه 4 بعدی میشه 5 بعدی میشه 6 این میشه 7 و این میشه 8. خب حالا الان میخوام باز کارمو با یه دونش 2 تا شلال بندم به دیواره. ببینید برای اینکه بافتم خیلی از اینجا دور میمونه و حالت یه حفره ایجاد میشه این وسط، من میام روی اون یه دونه زنجیره‌ای که زده بودم اول شروع بافتم، روی اونم یه دونه پای کوتاه میبافم. شاید یه خورده سخت بافته شه اما میشه، قلاب نازک داشته باشیم میتونیم راحت ببافیم. بس روی اون یه دونه زنجیرم یه دونه پایه میبافم که بافتم از اونجا حالت خالی نمونه، یه حفره نیفته اونجا. بعد میام به این صورت نخو میارم تو، قلابم از سمت بیرون میبرم پایه هنوز که اون پایه که هنوز نبافتم. ببینید یکی از این پایه ها که هنوز نبافتم، خب نخو میگیرم میکشم بیرون و از اون نخی که روی قلابمه رد میکنم. این شد یه شلال و حالا شلال دومم میزنم. بس روی دیواره که میرسیم میخوایم کفش
بافتمون رو که انجام دادیم، رجمون تمام شد، با 2 تا شلال کار رو می‌بندیم به دیواره بافتمون. ببینید الان باز من اینجا پای اول رو رها کردم و از پای دوم شروع میکنم به بافت. این پای دوم هم شد الان. بعدی میشه 3، بعدی میشه 4، این میشه پای پنجمم و این هم پای ششم. نشد، یه بار دیگه. پای ششم، بعد 7، بعد میشه 8، بعد 9، یه دونه پای دیگه ببافم که بشه 10. بسیار خوب. حالا باز میام با 2 تا پای شلال کارمو میبندم به دیواره. این یک پای شلال، اینم دومین پای شلال. باز کارمو برمیگردونم و پای اول رها و از پای دوم میرم تو، پای کوتاه میبافم. ببینید پای اول رها و از پای دوم میرم تو و پای کوتاه میبافم. این یه دونه، این 2 تا، بعدی میشه 3 و بعدی میشه 4، بعدی 5، این میشه 6، 7، 8، 9، 10 و 11. بس تو هر رجی که میبافیم یه دونه پایه به پایه هامون اضافه میشه. ببین الان رج قبلیم 10 تا بود، الان 11 تا پایه. و حالا میام باز دقیقا مثل رجی که از این سمت خواستم به دیواره وصل کنم، از بیرون قلابمو میارم و نخو میگیرم میشم سمت بیرون و از اون نخی که رو قلابم وصله از اون رد میکنم. 2 تا با شلال زدم کارمو. ببینید به این صورت باز برمیگردونم و اولین پای رها و از پای دوم میرم تو، پای کوتاه میبافم. حالا بذارید بهتون بگم که باید چند رج ببافیم تا برسیم به اون بافتی که میخوایم مدل کفشمون رو بندازیم. خب ببینید الان من توی این کفشم، بذارید بشماریم، 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14 و 18. یعنی ما کلا 19 رج بافتیم. ببینید دقیقا 19 رج. بس من میبافم 19 تا رج که کامل شد جلوی بافتم برمیگردم و بقیه رو با هم ادامه میدیم. بافتم جلوی کفشم تا اون اندازه که میخواستم ساده بافی داشته باشم تمام شد. ببین دقیقا 9 تا از این شیا رو به من داده الان. پس من 19 رج بافتم. اینجا اومدم کارم رو با 4 تا شلال به کنار وصل کردم به دیواره و یه زنجیره زدم و حالا یه نخ میگیرم سر قلابم و میخوام پایه بلند ببافم. ببینید 1، 2، 3 از رو 4مین پایه میرم تو و پایه بلند میبافم. این 1، اینم 2 شد پایه بلند. باز از دوباره نخ میگیرم سر قلابم، از دوباره توی همون پایه‌ای که رفته بودم یه پایه بلند دیگه میبافم و باز از دوباره یه پایه بلند دیگه، 3 تا پایه بلند بافتم. این هم 4مین پایه بلندم. بعد اینکه 4 تا پایه بلند بافتم نخ میگیرم سر قلابم و میشمارم. ببین 3 تا پایه رها و از پایه 4 میرم تو، پایه بلند باز میخوام ببافم. این 1 پایه بلند، این 2مین پایه بلندم و این 3مین پایه بلندم و این هم 4مین پایه بلندم. باز از دوباره نخ میگیرم، باز از دوباره 3 تا پایه رها و 4مین پایه میرم تو، 4 تا پایه بلند توی این پایم میبافم. 2 تا بافتم، این 3 و یه دونه دیگه ببافم بشه 4 تا.
ببینید الان با 3 تا پایه رها و 4مین پایه میرم تو، پایه بلند میبافم. 4 تا پایه بلندم باز تو این میبافم، تو این پایه. باز میشمارم 3 تا پایه رها و از پایه 4 میرم و 4 تا پایه بلند دیگه میبافم. ببین الان رفتم پایه بعدی، 3 تا یعنی پایه رها کردم و رفتم پایه 4 بعدی. اینجا باز میام الان 4 تا پایه بلند تو این پایه میبافم. این 1 پایه، این 2 و این 3 و این هم 4. 4 تا پایه بلند بس باز توی این پایه هم بافتم. ببینید الان من 6 تا بافتم، از این بافتم یه دونه دیگه باید ببافم. دقیقا روی اون کفشم 7 تا از این مدل ها انداختم رج اولشو. پس الان اینجا باز میام 4 تا پایه میبافم. این 2، این 3 و این هم 4. ببینید الان من دقیقا 7 تا مدل از اینا بافتم روی کفشم رج اولمو. حالا ببینید از اینجا میخوام با شلال ببندم کارمو. از 3مین پایه میرم تو و با پایه شلال کارمو میبندم به دیواره. یه پایه شلال دیگه میزنم، کارمو برمیگردونم. حالا میخوام روی اینا رو با پایه کوتاه پر کنم. ببینید پایه اول رها و از پایه دوم میرم تو، پایه کوتاه میبافم. بس رجای رفتمون پایه بلند میبافیم و رجای برگشتمون رو پایه کوتاه میبافیم تا برسیم اون سمت. باز از دوباره این مدل بافتمون رو بزنیم. مثلا روی همه این پایه هایی که بافتم پایه کوتاه میبافم بدون کم و کسر. بسیار خوب، بافتم این رج تموم شد. الان اینجا با 3 تا شلال کارمو بستم به دیواره، زنجیرم نزدم و نخ میگیرم سر قلابم و میام میشمارم. ببینید 1 و 2 و 3. از 3مین پایه میرم تو، از این پایه بلندایی که بافتم و اینجا میخوام باز پایه بلند ببافم. ببینید اینجا الان 1 بافتم، این 2مین پایه بلندم و این هم 3مین پایه بلندم. بسیار خوب، نخ میگیرم، این هم 4مین پایه بلندم. خب باز نخ میگیرم سر قلاب، میشمارم 1 و 2 و 3 و 4مین پایه میرم تو و پایه بلند میبافم. باید این بافتایی که میزنیم دقیقاً وسط بافتای قبلی بیفته، اون طرحهایی که حالت 3 گوش میشه ها. الان میبینید من باز 4 تا پایه بلند اینجا میبافم و باز میشورم و 3 تا پایه رها و 4مین پایه میرم تو، پایه بلند میبافم. بس رجای رفتمون پایه بلنده و رجای برگشتمون پایه کوتاه. به این شکل. حالا بذارید بهتون بگم که باید چند تا از این بافتا
از این طرح‌ها ببافیم روی کفشمون. ببینید من الان اینجا من 4 تا از این بافتا بافتم، از این طرح مدلم بافتم روی کفشم. پس میبافیم و برمیگردیم. ببینید الان من بافتم، ببینید 4 تا از این طرح‌ها بافتم روی کفشم. حالا الان دیگه اینجا ببینید پایه‌های کوتاهشم بافتم و برگشتم. اینجا ببینید الان اینجا بافتم تموم شده، درست؟ حالا من میخوام اینجا رو ببافم، همه رو پایه کوتاه میبافم تا برسم به این سمت بافتم، تا اینجا. بعد میخوایم این مدل رو بندازیم روی بغلای کفشم. بافتم از این سمتم. الان من با 4 تا پای شلال کارم وصل کردم به دیواره. به خاطر اینکه میخوام پای دوبل ببافم من با 4 تا شلال بستم. پس نخمو 2 بار میگیرم سر قلابم و میام از روی سومین پایه، ببین از روی سومین پایه میرم تو پایه دوبل میبافم. این یک پایه دوبل، این دومین پایه دوبلم. ببینید دوبار نخمو گرفتم سر قلابم. این دومین پایه دوبلم. بسیار خوب. حالا سومی، باز دوبار نخ گرفتم سر قلاب. حالا این سومین پایه دوبلم. بعدی میشه 4. باز توی همون پایه، همه رو تو همون پایه اولی دارم میبافم. و اینم 5. خب 5 تا پایه دوبلم بافتم، نخ میگیرم سر قلابم و میشمارم. ببینید 2 تا پایه رها و از سومین پایه میرم تو و اینجا باز میام من 5 تا پایه بلند میبافم. پایه بلند نبخش، پایه دوبل میبافم. پس 2 تا پایه رها از سومین پایه رفتم تو، 5 تا پایه دوبل میبافم. الان باز ببینید بعدی 2 تا پایه شمردم، سومین پایه 2 تا پایه رها کردم، از سومین پایه رفتم تو، باز 5 تا پایه دوبل میبافم.
خب 4 تا از این مدل رو بافتم این کنار کفشم. حالا میام از اینجا با یه دونه پایه کوتاه وصل میکنم به این سمت بافتم اینجا رو و میام بقیه این پایه ها رو میبافم پایه کوتاه تا برسم به اون سمت. از اون سمتم این 4 تا مدل بافتم رو بزنم از اون سمتم. دقیقا باید مثل هم باشه دیگه. الان بافتم رسیدم دقیقاً به همون جایی که بافتم و وصل کردم و ببین الان اینجا میام شروع میکنم به پایه دوب بافتم. باز از این سمتم باید 4 تا از اون مدل‌ها ببافم. اولین بافتم رو زدم. ببینید 2 تا پایه میشمارم رها میکنم و از سومین پایه باز میرم توی پایه این پایه که الان رفتم توش باز 5 تا پایه دوبل میبافم و این سمتم دقیقا مثل اون سمت میبافم و برمیگردم و بقیه رو باز با هم دیگه ادامه میدیم. بافتم رسیدم به این سمت. ببینید با 3 تا شال کارمو بستم به دیواره و حالا کارمو برمیگردونم. میام 3 تا زنجیره میزنم، این سومین زنجیرم و میام بافتم و وصل میکنم به ببینید این 5 تا پایه که اینجا بافتم پایه دوب روی سومین پایش و باز از دوباره 3 تا زنجیره میزنم و باز روی پایه سوم بعدی، یعنی اون 5 تا پایه‌ای که بافتم قبلا پایه دوبلی بافتم، میام روی سومین پایه اون با یه پایه کوتاه میبندم بافتمو. باز از دوباره 3 تا زنجیره میزنم و روی سومین پایه دوبلای بعدی ببینید این 5 تا پایه که بافته بودم روی سومین پایش. ببین الان با 3 تا زنجیره زدم میام وصل میکنم به سومین پایه دوبلی که بافتم اینجا. باز از دوباره 3 تا زنجیره و روی پایه دوبل سوم. بسیار خوب. الان با 3 تا زنجیره میزنم و وصل میکنم به دیواره. حالا این پایه ها رو میبافم رو پاشنه کفشم تا برسم به اون سمت. از اون سمت هم بگم از کجا زنجیره ها رو میزنم و وصل میکنم به پایه های دوبلم. خب بافتم پایه هامو به این سمت رسیدم. ببینید الان اینجا من از این سمت
ببین 3 تا پایه از این پایین رها کردم و زنجیرم بستم به 4مین پایه. بس میام الان اینجا میبافم تا برسم به 4مین پایه. ببینید الان 3 تا زنجیره زدم. ببین 3 تا پایه رها کردم از اونجا و اومدم یه دونه پایه کوتاه بافتم و زنجیرمو وصل کردم به 3مین پایه بلند دوبلم. پایه دوبلایی که بافته بودم باز از دوباره 3 تا زنجیره میزنم و وصل میکنم بافتمو به 3مین پایه دوبله بعدی. الان رسیدم به انتهای بافتم. اینجا با 3 تا زنجیره میزنم و کارمو با 2 تا شلال وصل میکنم به دیواره. ببینید به این شکل از بیرون قلابمو میارم و نخمو میگیرم و میکشم به سمت بیرون به این صورت. یه دونه یکی دیگه هم باید بزنم شلال. اینم 2 تا. و حالا کارمو برمیگردونم. حالا میخوام پایه کوتاه ببافم. این بافتم الان میخوام با پایه کوتاه پر کنم روی زنجیره هامو. یه دونه پایه بافتم. این 2مین پایه کوتاهم. خب یه بار دیگه برم 2می رو. این 2مین پایه کوتاهم و این هم 3مین پایه کوتاه. خب حالا یه دونه روی همون پایه کوتاهی که از قبل بافته بودم میبافم و باز از دوباره روی زنجیره هام پایه کوتاه. ببین یه دونه بافتم. این 2 تا. حالا یه دونه توی اون پایه کوتاه بعدی. میایم به اون اندازه پایه میزنیم که نه بافتمون زیاد گشاد بشه نه خیلی تنگ بشه، جمع بشه بعد واسه. بس میام روی زنجیره هامو با پایه کوتاه پر میکنم تا برسم به اون سمت. از اون سمتم باز همینجوری پایه کوتاه میبافم. بافتم رسیدم به این سمت. ببین از این سمتم باز میام روی زنجیره هامو با پایه کوتاه پر میکنم. 2 تا پایه کوتاه روی زنجیره ها بافتم و یه دونه پایه کوتاه هم روی اون پایه کوتاهی که رج قبل بافته بودم. باز از دوباره توی 3 تا زنجیره بعدی 2 تا پایه کوتاه و بعد روی اون پایه کوتاه رج قبلم هم یه پایه کوتاه. درست؟ بافتم رسیدم به این سمت. الان اینجا با 2 تا شلال کارمو وصل میکنم به دیواره بافتم و بعد کارمو برمیگردونم پایه اول رها و از پایه دوم میرم و پایه کوتاه میبافم. بس این رج رو میبافم تا برسم به اون سمت بافتم. میبافم و برمیگردم یه رج رو. بافتم کارمو با 2 تا شلال وصل کردم به دیواره از این سمت و کارمو برگردوندم. حالا از پایه اول رها و پایه دوم شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن.
شما اگه دیدید کفشتون یه خورده گشاده و از پاتون در میاد، میتونید تو این 2 رج آخر کاهش بزنید. این دیگه بستگی به اون بافتی که واسه پایی که دارید میبافید بستگی داره دیگه. بعد اندازه بزنید که از پای طرف در نیاد. بس این رجم میبافم تا برسم به اون سمت و بقیه رو با هم دیگه ادامه بدیم. بافتم، رسیدم به این سمت بافتم. ببین الان اینجا الان بافتم و تمام کردم. میخوام روی کفشمم ببافم. بس تو این رج میخوام روی کفشمم ببافم. به خاطر همین اینجا میام روی این پایه هام از این سمت هم پایه کوتاه میبافم. خب خب بافتم، رسیدم به این سمت. الان ببینید اینجا من یه زنجیره زدم. میخوام پای کوتاه معکوس بافم. این رج میشه دیگه رج آخرمون. میام به این شکل روی پایه هام پای کوتاه معکوس میبافم، یعنی برعکس. ببینید میرم تو پایه یه نخ میگیرم یه پایه کوتاه، میرم تو پایه یه نخ میگیرم یه پایه کوتاه. دور تا دور بافتم و به این شکل میخوام ببافم. این رج آخرمونه. پس این یه رج رو که رج آخر بافتمون هست میبافم و کار نهایی رو بهتون نشون میدم. بسیار خوب، بافتم تموم شد. کفشمون به این شکل و به این صورت شد. خیلی خوشگل شده. امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون بیاد. حتما لایکمون کنید و سابسکرایب داشته باشید. ما رو عضو کانالمون باشید، خوشحال میشیم. و در ضمن کامنتاتون هم واسمون بذارید، نظرات و پیشنهاداتتون رو واسمون حتما ارسال کنید. اگه این آموزشمون دوست دارید حتما لایکمون کنید و عضو کانالمون بشید. دیگه حرفی نمیمونه تا یه آموزش دیگه و یه کیف کفش دیگه. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.